तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजू लगदा عجله کن باید برسونم تو برم سر کار. زلیخا داداش فراز، من باید در مورد کارم و انتقالم باهاتون حرف بزنم. مریم گفته چه بود عجله‌ای داری؟ همین دیروز اومدی. چند روز استراحت کن. اصلا هم نگران نباش. همه چی درست میشه. ولی داداش من که فراز، گفتم فقط یه چند روزی صبر کن. راستش الان درگیر یه سری کارم. وقتی اونا رو حل کردم به کار تو هم میرسم. الانم خیلی دیرم شده. شب مفصل با هم حرف میزنیم. زلیخا تو ماشین منتظرتم. نه به اون که نمی بردم خونه ای مامانم، نه به الان که اینقدر عجله داره. زویا جان، اصلا دلم نمیخواد تو رو تنها بذارم، اما چی کار کنم؟ اگه قبول نکنم خیلی ناراحت میشه. میترسم یه وقت اوقات تلخی کنه. نه اشکال نداره، نگران نباشین. من با فراز میام خونه، نگران نباش. داری جدی میگی؟ زویا من باور نمی کنم عزیزم. این بهترین خبر زندگیمه. خیلی ممنونم ازت. خیلی تبریک میگم عزیزم. وای خدای من. چی شده؟ چرا خوشحال نیستی؟ نمیفهمم باید به خاطر این موضوع خوشحال باشم یا نه. نمیدونم. زویا چی رو نمیدونی؟ مشکلت الان چیه؟ اسمیر چرا سعی نمی کنی بفهمی؟ ما تو چنین وضعیتی چطوری میتونیم خوشحال باشیم؟ من تو خوابگاهم، تو توی آپارتمان دوستتی. ما خونه نداریم اسمیر و خانواده هامون میخوان این ازدواج رو به هم بزنن. بعد تو این وضعیت این بچه. ببین عزیزم، اون آپارتمانی که شرکت قراره بهم بده رو همه جونم رو میذارم که زودتر بگیرمش. بعدم تو و این بچه رو میبرم همونجا. داداش فراز، یه چیزی یادم رفت. اومدم ببرمش. زن داداش کو؟ نیست. نیومد. به من گفته بود که میاد. دلش نخواست بیاد. اونو ولش کن. تو بگو حالت خوبه؟ آره خوبم داداش. به من نگو برادر.
فقط بگو فراز. شما واسه مریم مثل برادرید. یه بار بهت خب گفتم که من برادرت نیستم. این حرفا چیه میزنین؟ مگه این چه مشکلی داره؟ خب برادرت نیستم. مگه دیوونه شدین؟ برین کنار، میخوام برم. میگم برین کنار. دستمو ول کن. ولم کن. دارم میگم دستمو ول کن. من منتظرش بودم که بیاد دنبالم. گفتم که برا زویا من از عمد نکردم. داداش فراز با من حس ششمم بهم میگفت یه اتفاقی میفته. تقصیر من نیست. میتونم قسم بخورم. تو برای چی اومدی اینجا؟ از اینجا برو. من هیچ کاری نکردم. گفتم از اینجا برو. میگم از اینجا برو. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। तो के जाने प्यार خالی کردن عصبانیت رو چیزهای بی‌ربط نشونه یه ضعفه. وسایلتو بشکنی به خودت ضرر میزنی. بهتره از هر که عصبانی رو خودش خالی کنی. وسایلمو بشکنم یا نه؟ به شما چه ربطی داره؟ به اینا چیز میگن شاهرخ تیموری. شاهرخ یه جوری رفتار کرده انگار ما رو فراموش کرده. منم همین فکر رو میکنم. خیلی طول کشیده. شاهرخ نه تو لاهور خودی نشون داد نه یه زنگ زد. نه خواهر، منتقل شده. یکم کار داره. تازه خواهر شاهرختون معاون کمیسر شده. معلومه سر شلوغه. همه اینا به خاطر توئه کریم. بعد فوت پدر شاهرخ اگه شما دوتا زن و شوهر حواستون به همون نبود پسرم نمیتونست به این مرحله برسه. ای بابا خواهر، اون خودش خیلی باهوش و کاریه. من خیلی دوست داشتم سوای خودم کمیسر بشه، اما خدا نخواست. خواهر، اون پدر و مادرایی که بچهشون مایه آرامش و رضایتشونن خیلی خوششانسن، نمایه آزمایش. لطفاً بیاین، صبا خانم در باز نمی‌کنه. ببینین شما هر کی هستین برام مهم نیست. لطفاً از اینجا برین. انگار از خانواده خوبی هستین. میتونم بپرسم این وقت شب تنها توی ایستگاه چی کار میکنین؟ مگس میپرونم. تو خونه هم میتونید بپرونید، حتی بهتر از اینجا. ببینید من حالم خیلی بده.
شما دیگه بدترش نکنین. لطفاً از اینجا بریم. سرکار خانم، به خاطر خودتون میگم. اینجا براتون مناسب نیست. لطفاً برید دنبال کارتون. من حرفی باهاتون ندارم. از اینجا بریم. خانم، مگه نگفتم راحتم بذارین؟ سبا درو باز کن دخترم. سبا درو باز کن. سلام دختر قشنگم. دارم نقاشی میکنم عمو. شکلات میخوای دخترم؟ واقعا؟ شما شکلات داری؟ آره عزیزم. بیا. خیلی ممنونم عمو. شما خیلی خوبی. دخترم سبا بازم شکلات میخوای؟ شما بازم داری؟ آره عزیزم. بیا بهت کلی شکلات سبا بدم. دخترم درو باز کن. درو باز کن. نه. سبا به خاطر بابا درو باز کن. سبا درو باز کن دخترم. سبا سبا درو باز کن دخترم. سبا بیا اینور. سبا درو باز کن دخترم. درو باز کن. سبا چیکار کنیم؟ خودشو زندانی کرده. سبا دخترم درو باز کن. سبا تو برو کلیدو بیار. زود باش. سبا دخترم درو باز کن. نکن با خودت این کارو. خواهش میکنم این کارو با خودت نکن. بدو زود باش. احتمالا نمیدونید اینجا بشینید تو چه مصیبتی میافتید. من به مصیبت عادت کردم. وقت ندارم به شعر و شاعریتون گوش کنم. با هم بیای. من که گفتم نیازی به شما ندارم. لطفاً از اینجا بریم. باشه من میرم. اما اونو میبینید؟ اون کل شب همونجا میشینه. برای همین فکر نکنم اینجا بودنتون مناسب باشه. لطفا نگران نباشید. با هم بیایید. سبا دخترم. سبا سبا من مادرتم. سبا مامان بازم اومده بود. عزیز دلم. بازم اومده بودم اینجا. عزیزم کسی نیست. کسی نیومده. اون اینجا بود. او باز اومده بود. نه دخترم کسی نیست. کسی نیومده. بابا اینجاست. مامان اینجاست. هیچکی اینجا نیست. نترس. فقط ماییم. نه اصلا نه. حالت بهتره عزیزم. آفرین دخترم. شیر من بلند شو. بیا بیا عزیزم بیا. حالت بهتر میشه. برو قهرت. آروم باش دخترم عزیزم. چیزی نیست عزیزم. چیزی نیست. آروم باش. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. خونتون کجاست؟ خونتون کجاست؟ من هیچ خونه ای ندارم. منو ببرید یه مسافر خونه. تو کی जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू यो जान मेरी मैं तेनू समझावा कि ना तेरे बाजू سلام آقا.
علیک السلام. نگران نباش، من هم معاون کمیسرم و هم آدم شریفیم. خونه من از مسافرخونه امتره. بفرمایید. فاضل، بله آقا. اتاق مهمان مرتب کن. چشم آقا. بفرمایید. الان دیگه دیر وقته. تو استراحت کن. صبح حرف میزنیم. نمیخوام جایی برم. دخترم کل روزو میشینی تو اتاقت. یکم هم بیا بیرون پیش من بشین. خب ببین چقدر موهات خراب شدن، صورتت پژمرده شده. ببین تو این سنه کم با خودت چی کار کردی؟ ها؟ بیا پیشم عزیزم، بیا جونم، بیا یکم گپ بزنیم. یه روز بریم آرایشگاه. میای دخترم؟ میای؟ به به، امروز دخترم هم اینجاست. سلام، چطوری؟ الحمدلله. شما چطوری؟ سلام، ایشون همسرم. سلام خانم. اینم دختر خوشگلم سبا. ماشاءالله، دخترت چه بزرگ شده نه؟ وقتی دیدمش کوچیک بود. چطوری دخترم؟ چطوری دخترم؟ بیا بریم دخترم، بیا پیشم، بیا بریم بهت شکلات بدم. بیا عزیزم. سبا، عمو داره حالتو میپرسه. بابا بهش بگو از اینجا بره، تقصیر اینه. بابا اینو دیدمش، میشناسمش. نه این عموی عزیزم. دخترم آروم باش، خواهش میکنم آروم باش دخترم، آروم باش. شما بفرمایید داخل. بیا دخترم، بیا بریم، چیزی نیست. آروم باش، چیزی نیست عزیزم. آروم باش، بیا هیچی نیست. بیا بریم عزیزم، آروم باش. بهش بگو بره. دکتر، حمله های صبا هر روز دارن بیشتر میشن. ما باید چیکار کنیم؟ هر مرد غریبه یا میبینه از کنترل خارج میشه. بعضی وقتا حس میکنم دخترم داره دیوونه میشه. متاسفانه باید بگم که خودتون مسئول این وضعیت هستید. ببینید والدین، مخصوصاً والدین دخترها، باید خیلی حواسشون رو جمع کنن. تو خونه ها کارگر هست، راننده هست، باغبون میاد، حتی فامیل. باید مراقب اونا هم بود. من تعجب میکنم که دختر شما مدت زیادی توسط یک کارگر اذیت میشده و شما هیچ وقت نفهمیدید. این چطور ممکنه؟ خب آخه هیچ وقت به همون نگفت.
ببینید مادرها خیلی سریع متوجه تغییر رفتار بچه هاشون میشن. اگه بهتون نگفته حتما از ترسش بوده. اما شما تو این مدت هیچ گونه تغییر رفتاری ازش ندیدین؟ مثل ترسیدن، اضطراب یا حتی وحشت. خیلی بده که بچه ها باید جور بی‌توجهی والدین رو بکشن. یه چیزی رو واضح بگم. اگه تو این مدت با این همه جلسه اون هیچ تغییری نداشته یا حملاتش کم نشده، باید بگم متاسفانه من هیچ امیدی به درمان این کیس ندارم. دکتر لطفاً اینجوری نگید. اون دختر یکی یه دونمونه. من فقط یه دختر دارم. لطفاً حتما یه درمانی هست. اگه اینجا نمیشه میبریمش خارج. تو دنیا حتما یه درمانی هست. لطفاً. من واقعا میخوام کمک کنم. بذارید فکر کنم. ممکنه یه راه باشه. چی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. یه قهوه بردار بیار. آقا مهمونتون. خب چی شده؟ آقا خانم نهار نخورد. صبحم برای صبحانه در رو باز نکرد. از دیروز تو اتاقشونه. باید در میزدی. آقا خیلی در زدم اما اصلا جواب ندادن. کلید اتاق مهمان بیار. بله آقا. چی دارید میگید خانم دکتر؟ عروسی صبا؟ بله، دختر شما خیلی از مردها میترسه و متاسفانه وحشت داره. به نظر من برای این مشکل فقط یه راه حل وجود داره و اون این که باید مردی وارد زندگیش بشه که خیلی دوستش داشته باشه، مهربون باشه و باعث بشه این ترس از دلش بیرون بره. اما این در صورتی ممکنه که اون آدم باید خیلی مهربون و دلسوز باشه. ممنون خانم دکتر. سلام، حالتون خوبه؟ خانوم؟ سلام. آقا فکر کنم خانوم بیهوشن. آفرین شاهرخ تیموری. دختر غریبه رو آوردی خونه، اسمشم نپرسیدی. خانوم؟ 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 ببخشید. خانوم؟ الو؟ آب بیار. چشم آقا. خدا، این دلسوزی دردسر نشه. خانوم؟ صدامو میشنوید؟ آبا بیار دیگه. آوردم آقا. خانوم ببخشید. خانوم؟ خانوم؟
خانم دکتر فراز ولم کن. خانم من کسی رو نکشتم. کی با سبا ازدواج میکنه آخه؟ همه یه فامیل خبر دارن. کی پیدا میشه؟ کریم؟ باید با یکی از این رابطه‌های ازدواج صحبت کنیم به نظرم. اما نه، هر قدم بخوایم مخفی کنیم بالاخره یه روزی معلوم میشه. اگه یه جهیزیه یه حسابی بدیم درست میشه نه؟ نفیسه، تو میخوای با پول برای دخترت شوهر بخری؟ مگه چه اشکالی داره؟ این روز عادیه، پسرها برای جهیزیه سر و دست میشکنن. اگه ما هم همین کارو کنیم قیامت نمیشه که. ببین کریم، یه کورسوی امیدی درست شده. نمیخوام ناامید بشم. نفیسه، من میدونم که سر این موضوع خیلی ناراحتی، اما خودت فکر کن. آدمی که به خاطر پول با سبا ازدواج کنه میتونه اون محبت و عشقی که باید او بهش داشته باشه؟ میتونه این ترسو ازش دور کنه؟ نه، شاید با پول بشه همه چی رو خرید، اما عشق و صداقت و نه. سبا نیازی به طمع یه آدم خودشیفته نداره، به عشق یه آدم با محبت نیاز داره. تو این دور و زمونه همچین آدمی کجا پیدا میشه؟ بگو. شاهرخ، کریم، عروسی سبا و شاهرخ؟ حواست هست چی میگی نفیسه؟ اتفاقا خیلی هم حواسم جمعه که دارم بهت میگم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. نه، این امکان نداره. نه. کی مهربونتر و دلسوزتر از شاهرخ آخه؟ شاهرخ و سبا به هم نمیخورن. اون معاون کمیسر برای خودش کسیه، اما سبا من نمیتونم.
به خاطر خوشحالی دخترم زندگی شاهرخو به باد بدم. نه، اصلا نمیشه. اون به خاطر ماست که معاون کمیسر شده الان. این پول، این مقام، این شهرت همش به خاطر ماست. نمیتونه همین یک کارو برای جبران کردن انجام بده. کل زندگیت خواهرتو حمایت کردی، هیچ وقت هیچی نگفتم. اما الان دیگه وقتش خواهر جبران محبتاتو بکنه کریم. اما نفیسه. اما چی؟ نمیخوای دخترمون حالش خوب بشه کریم؟ اما فاصله سنیشون خیلی زیاده. چه فرقی داره آخه کریم؟ حداقل دخترمون با دیدن شاهرخ خوف نمیکنه، نمیترسه. همین برامون کافیه. لطفاً دلسوز باش. هیچ پسری برای سبا بهتر از شاهرخ نیست. من دوست ندارم یه خار تو پای سبا بره. خیلی دوستش دارم. عین خار کوچیکم میمونه. اون طفلک هر روز داره حالش بدتر میشه شارو. یا چند ساعت ساکت یه گوشه میشینه، یا یه دفعه شروع میکنه به جیغ و داد. نمیدونم آخه این چه آزمایشیه که خداوند برای برادرم گذاشته. شما خودتون میگین مامان. خدا بنده خوبش امتحان میکنه. زود یا این که دیر امتحان تموم میشه. آدم باید صبر و حوصله داشته باشه. بعضی وقتا آدم و خودشون تموم میشن، اما امتحاناشون هیچ وقت. حالا این حرفا رو ولش کنید. بگید کی میایید پیش من؟ تو چرا نمیای؟ اگه بیای سبا هم خوشحال میشه. من؟ فعلا اینجا کار دارم. اگه شما بیاین بهتره. از وقتی که منتقل شدم یه بارم نیومدین. میام. میدونم برادرتون خیلی دوست دارن، اما منم پسرتونم. منم یه حقی دارم. باشه حالا خیلی فین بازی نکن. به چه زمونه ای شده یه مادر فکر میکنه عشق پسرش فیلمه. من با کریم حرف میزنم خبرت میکنم. خب؟ باشه مامان. خداحافظ. خداحافظ پسرم. آقا خانوم به هوش اومدن. باشه تو برو، من میام. من یه جواب واضح برای سوالام میخوام دکتر زویا. ببخشید مجبور شدم کیفتونو بگردم. دکتر فراز، نظرتون چیه؟ من نکشتمش. میتونم قسم بخورم که من نمیخواستم بکشمش. فقط میخواستم خودم رو نجات بدم. آروم. ولی اون آروم. زنده سرشون ضربه سختی خورده اما زندن. چه نسبتی دارین؟ فامیل دوستمن. بهم گفته بود که
دکتر فراز برای کار و انتقالیم کمکم میکنه. ولی اون دیشب اومد تو اتاقم و من کسی رو تو این شهر نمیشناسم. به خاطر مریم از کراچی اومدم بهاولپور. که اینطور از میر چی؟ به سر اونم چیزی زدی؟ وقتی نه مقصدی هست نه هدفی، از سفر برای چی؟ تا کی مثل خونه به دوش از یه جا به جای دیگه فرار میکنی؟ بچه‌ای که به خاطرش خودتو تو درد سر انداختی، اگه چیزیش بشه چی؟ شرایط طوری نیست که بتونی بیشتر ماجراجویی کنی. پس چی کار کنم؟ من هیچ چاره دیگه ای ندارم. خدایا، اشکای تو هم که انگار به هر بهونه منتظرن بریزن. بیا بشین. باید باهات یکم صحبت کنم. لطفاً. تو کی جانے پیار میرا میں کرا انتظار تیرا. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.